این درد رو با تک تک سلولام حس کردم. غریبه نیستم با آدمایی که قرآن رو به قول شما لب تاخچه گذاشتن، مقدس شمردن، از قرآن چیزایی که دوست داشتن و به نفع خودشون بود مصادره به مطلوب کردن و تو سرم کوبیدن. من تو یه جامعه زندگی کردم و با یه شخصی زندگی کردم که اینا یه گروه هن. گروه منظورم صنف روحانیته که بیشترین بهره و سوء استفاده رو دارن از این قرآن میکنن و بهره کشی از مردم، بهره کشی از زنان این جامعه. حالا یک سری زنان هستن که خودشون اجازه این کار رو میدن، حالا به هر دلیلی یا تطمیع مالی میشن یا تحت حالا میخوان لوای اسم و عنوان اون شخص قرار بگیرن، نمیدونم. ولی من کسی بودم که قربانی بودم این وسط، یعنی با میل خودم نبود، به اجبار بود، با یک روحانی زندگی میکردم که حتی اگر بخوام کلمه دوز رو هم براش به کار ببرم چیز دروغی نگفتم. یعنی از خدای خودم در آینده شرمنده نیستم که به کسی که باش زندگی کردم 16 سال دارم تهمت دوز میزنم. تمام دفاتر بیوت آقایونی که قبلا شهریه میدادن رفته بود و گفته بود که همسر من بیماری قلبی مادرزاد داره و عمل قلب باز داره و از همشون بلا استثنا پول گرفته بوده، از جمله دفتر آقای سانعی، علوی گرگانی، منتظری. من تا اون جایی که میتونستم و میشناختم رو و میتونستم راه پیدا کنم رفتم و ازشون حلالیت گرفتم، گفتم به اسم بیماری من پول آورده شده تو منزل من و من نمیخوام مدیون باشم. نماز روزه استیجاری تو اون محل هر کسی که میمرد ایشون پولشو میگرفت. من تمام سال رو روزه بودم، روزه بدون سحری که اجازه نداشتم نصف شب بلند شم سحری بخورم چون صدای بیدار شدن من ایشونو بیدار نکنه. یک روز ندیدم نماز صبح بخونه. این آقا ایام محرم و سفر، دهه فاطمیه و و و تبلیغ میرفتن، پشتش نماز میخوندن، ولی یک بیمار جنسی بود که مادر من که مادر زنش محسوب میشد رو به چشم یک مالا تومه برای خودش میدید، ایزن همسران اقوام رو. من با یه موجودات کثافت اینجوری زندگی کردم و همیشه با قرآن کوبیده شد تو سرم که قرآن به من اجازه داده، قرآن گفته فلانه بکن، قرآن گفته زن باید تنبیه بشه، قرآن گفت هیچ. من خودم 3 سال جامعه زهرا درس خوندم، خدا رو گواه میگیرم یک کلمه نتونستم بیاموزم از اون جامعه زهرا اینا، یک چیز بیاموزم که به من این حس رو القا کنه که بابا اسلام برای زن حرمت قائله. اگر هم اسلام 1% باور کنم که اسلام برای زن احترام قائله و حرمت قائله، اینهایی که الان هستن کسایی نیستن که این حرمت رو به زن جامعه ما برگردونن. برای همین احساس میکنم ما خودمون باید به داد خودمون برسیم، خودم باید از خودم دفاع کنم، در غیر این صورت مثل گوشت قربونی تو این جامعه باید فدا بشم. برای همین احساس میکنم که از قرآن و اسلام و دین و مذهب دستاویزی درست کردم برای تنوع طلبی هاشون، برای کثافتکاری هاشون و و و و و حتی این اواخر دیگه خود وزارت اطلاعات ما که با این خواهران زینبی که تشکیل داده. اینا یعنی چی؟ غیر از اینه که آقای ایکس و ایگرک و فلان و نمیدونم تبری و امثال هم که یه جای مهر داغ مهر پیشونی رو دارن، اون وصله های رو پیشونیشون، اینا چرا باید انقدر هوسران باشن؟ نمیدونم داستان سنای زعفرانی رو شنیدین یا نه و اصلا تحمل شنیدنش رو دارین یا نه، که من به عنوان سند اینجا وایساش رو بذارم و گوش کنید ببینید جامعهمون رو کثافت گرفته، لجن گرفته با اسم دین و اسلام و قرآن و شرع. و من حالم از دین، قرآن، اسلام به هم میخوره. اگر میخواد کسی ناراحت بشه مهم نیست، چون من آسیب دیدم. من 16 سال از زندگیم فدای همین دین و اسلام و شریعت شد، شریعت خودساخته که دارن ازش استفاده میکنن، استفاده ابزاری میکنن برای رسیدن به اهداف شومشون و نظام کثیف‌تر از کثیفمون هم که داریم میبینیم.
همه با نام اسلام و دین و شرع و نمیدونم تحت عنوان ولایت فقیه دارن چپاول میکنن، غارت میکنن، پاسخگو به هیچ جایی هم نیستن. چرا چشامونو ببندیم؟ چرا چشامو ببندم و سمون بکمون بشنم نگاه کنم و بگم قرآن یه چیزایی به من یاد داده؟ چی به من یاد داده؟ به من یاد داده که از خودم دفاع کنم؟ به من یاد داده برم توی دادگاه وایسم و بگم آقا منو به زور به این آقا دادن، این آقا به عنوان یه متجاوز جنسی محسوب میشه در حالی که میدونه من هیچ تمایلی به ازدواج با این آقا ندارم؟ میتونم برم بگم آقا این آقا منو شب و روز کتکم میزنه، من دارم کار میکنم و اون میخوره، پدرم دارم داره خرجشو میده و این اتفاق افتاد. من حدود 2 سال تو دادگاه های قوم و دادگاه ویژه روحانیت دویدم، باج دادم، کل زندگی و خونه و مهر و همه رو دادم و حتی دو تا بچه هامو که حق دیدارم ازشون از من سلب بشه که فقط بتونم از شر اون جانور حیوان صفت بیام خلاص بشم. برای همین متنفرم که به کسی بخواد بیاد با من از در دین اسلام شر بیاد نصیحت کنه و بگه دین برای تو حرمت قائله. دین برای من هیچ حرمت قائل نیست. قانون اساسی ما مگه برگرفته از اسلام نیست؟ کجا دفاع از اسلام کرده؟ کجا؟ چند سال یک زن بعد بدو تا حکم طلاق بگیر اگر همسرش رو دوست نداشته باشه به هر دلیلی، ولی یک آقا اراده کنه فقط بعد دست تو جیبش بکنه بخشی از مهریه رو بده اوکیه. من این دین رو نمیخوام.